جشن سال نو میلادی در کشورهای جهان، پایان پرتنش انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، آغاز واکسیناسیون کرونا در کشورهای آفریقایی، زمین لرزه در کرواسی با خسارت‌های جانی و مالی، تایید واکسن جدید کرونا در انگلستان، خشم توده‌های عرب بر ضد قاسم سلیمانی، رانش زمین در نروژ، کمک‌های اتحادیه اروپا برای پناهندگان در بوسنی و هرزگوین، ساخت ماهواره چوبی در ژاپن. جشن سال نو میلادی در کشورهای جهان. در حالی که امسال بحران کرونا بر تمامی ساکنان کره زمین سایه انداخته، یکی از اصلی ترین سوالها این است که بالاخره جشن سال نو در کدام کشورها و چگونه برگزار شد؟ امسال بسیاری از پایتخت‌های جهان جشن‌های سال نو را به خاطر بیماری همگیر کرونا لغو کردند. شمارش معکوس، تجمعات میلیونی و جوش و خروش و آتش‌بازی‌هایی که آسمان بزرگترین شهرهای جهان را روشن می‌کرد، دیگر رونقی نداشت. زیرا امسال تقریباً هیچ کشوری مراسم همیشگی ورود به سال جدید میلادی را برگزار نکرد. امسال میلیون‌ها نفر مراسم آغاز سال 2021 را در گرد همایی‌های کوچک جشن گرفتند. ولی این گونه مراسم در میان محدودیت‌های کرونا جشن کاملی به حساب نمی‌آید. با این حال نگاهی به کشورهای مختلف جهان کنیم تا ببینیم مراسم سال جدید میلادی در گوشه و کنار جهان چگونه برگزار شد. اولین کشوری که سال نو را جشن گرفت نیوزلند بود. اگر نیوزلند جشن‌های سال نو خود را در برج اسکای یا پل اوکلند برگزار کرد، در سیدنی استرالیا آتش‌بازی‌های سال نو را شهروندان ساکن این شهر از بالکن خانه‌ها یا از تلویزیون تماشا کردند. اما برای عده خاصی که می‌خواستند در آتش‌بازی شرکت کنند، برگه عبور داده شد. در کشورهای دیگر این اقدامات حتی شدیدتر بود. در هنگ کنگ هنرنمایی‌های روی آب و آتش‌بازی وجود نداشت. در توکیو و بانکوک هم این مراسم برگزار نشد. در کشورهای عربی، مصر و امارات متحده عربی مانند هر سال مراسم سال نو میلادی را برگزار کردند. کشور پهناور مصر مراسم آتش‌بازی هر ساله خود را در حاشیه رود نیل برگزار کرد. خیابان‌های استانبول اما در شب سال نو خلوت به نظر می‌رسید. در یونان بنای باستانی آکروپولیس بدون حضور شهروندان یا گردشگران نورافشانی شد. در روسیه مراسم سال نو بدون حضور مردم برگزار شد. در فرانسه به جز آتش‌بازی در ایفل هیچ اجتماع سنتی وجود نداشت. در اسکاتلند جشن سال نو با هنرنمایی صدها پهپاد در آسمان شهر ادینبورگ چشمها را خیره کرد. در لندن فقط آتش‌بازی بر فراز رود تایمز برگزار شد. در نیویورک میدان تایمز خالی بود. این مراسم هم هیچ تشابهی با مراسم سالهای گذشته نداشت. پایان پرتنش انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. یکی از رخدادهای مهم هفته گذشته که در تمامی رسانه‌های جهان بازتاب یافت، آخرین مرحله انتخابات ریاست جمهوری 2020 آمریکا بود که در روز ششم ژانویه 2021 برابر با 17 دی با تظاهرات اعتراضی بزرگی همراه شد. بنابر روال قانونی بامداد پنجشنبه 18 دی 99 جلسه مشترک مجلس نمایندگان و سنای آمریکا که از روز چهارشنبه شروع شده بود، پس از رأی‌گیری و رد اعتراض‌ها به نتایج انتخابات در آریزونا و پنسیلوانیا، ریاست جمهوری بایدن را مورد تایید قرار داد. در رابطه با پنسیلوانیا 282 نماینده کنگره و 92 سناتور اعتراض را رد کردند.
138 نماینده و 7 سناتور اعتراض را وارد دانستند. در رابطه با آریزونا 303 نماینده و 93 سناتور اعتراض را رد کردند. 121 نماینده و 6 سناتور آن را وارد دانستند. اجلاس مشترک کنگره آمریکا که به مدت 5 ساعت به علت وارد شدن معترضان به ساختمان کنگره متوقف شده بود، پس از کنترل دوباره محل توسط نیروهای دولتی از سر گرفته شد. ABC نیوز گفت در جریان تظاهرات مقابل کنگره آمریکا 4 نفر کشته و بیش از 50 نفر دستگیر شدند. رابرت کانتی رئیس پلیس واشنگتن گفت کشته شدگان شامل یک زن که توسط پلیس کنگره آمریکا مورد اصابت گلوله قرار گرفت و 3 نفر دیگر است که در اورژانس پزشکی جان باختند. 14 افسر نیز مجروح شدند. بایدن طی توییتی نوشت امروز یادآور یک روز دردناک بود که دموکراسی شکننده است. صبح پنجشنبه ترامپ اعلام کرد هرچند نتیجه اعلام شده انتخابات برایش قابل قبول نیست، اما انتقال قدرت به گونه ای مسالمت‌آمیز انجام خواهد شد. آغاز واکسیناسیون کرونا در کشورهای آفریقایی. در حالی که رژیم آخوندی هنوز حاضر نیست کوچکترین بهایی را برای خرید واکسن کرونا بپردازد، خبرگزاری های جهان صحبت از شروع واکسیناسیون کرونا در کشورهای فقیر آفریقایی می کنند. اولین واکسیناسیون کرونا در کشور جمهوری گینه شروع شد. جمهوری گینه اولین کشور در جنوب صحرای آفریقاست که واکسن‌های ضد کرونا را در کناکری پایتخت خود شروع به استفاده کرد. در حال حاضر این واکسیناسیون در مرحله آزمایشی است. شماری از مقامات دولتی از جمله وزیران دولت از داوطلبان دریافت این واکسن بودند. دکتر ساکوبا کیتا مدیر آژانس امنیت ملی بهداشت این کشور میگوید ما 2 میلیون دوز از این واکسن را به روسیه سفارش داده ایم تا بتوانیم افراد آسیب پذیر را واکسینه کنیم و همچنین به جمهوری خلق چین سفارشاتی داده ایم. همه این اقدامات به منظور نشان دادن تلاش های دولت برای استفاده از آخرین راهکارهایی است که در طول اپیدمی ابولا به ما کمک کرده است. دولت پس از دریافت محموله های بزرگ واکسن سفارشی از کشورهای مختلف این عملیات را ادامه خواهد داد. این کشور آفریقای غربی بیش از 13,000 مورد ابتلا به بیماری کووید 19 و 80 مورد مرگ ناشی از آن را اعلام کرده است. اضافه بر گینه، واکسیناسیون در کشورهای دیگری همچون بلاروس و آرژانتین هم آغاز شده. الجزایر هم قرار است اولین واکسیناسیون خود را در این ماه آغاز کند. زمین لرزه در کرواسی با خسارت‌های جانی و مالی. هفته گذشته در 2 روز بعد زمین لرزه کشور کرواسی را لرزاند و خسارت‌های فراوانی به بار آورد. روز چهارشنبه گذشته دومی زمین لرزه با قدرت 6.4 ریشتر کرواسی را لرزاند. به گزارش رویترز این زلزله که در مناطق مرکزی این کشور رخ داد نزدیک به 7 قربانی بر جای گذاشت. در میان قربانیان یک دختر 12 ساله نیز شناسایی شده است. بر اساس گزارش‌های مخابره شده در دهکده پاتیرینچیا یک مهد کودک ویران شد، ولی در زمان زلزله هیچ کودکی در آن نبود. آندرس پلانکوویچ نخست وزیر کرواسی ارتش را برای حمایت از امدادگران و نجات قربانیان به مناطق زلزله زده روانه کرد. آنها تلاش کردند که ساکنان را از منطقه تخلیه کنند، چرا که از نظر مقامات ساختمان‌ها برای سکونت خطرناک بودند. پاپ فرانسیس به مردم کرواسی پیام امید فرستاد. او در این پیام گفت با مجروحان و کسانی که از زلزله آسیب دیدند ابراز همدستگی می‌کند. او افزود برای کسانی که جانهایشان را در زلزله از دست دادند و برای خانواده‌های آنها دعا می‌کند. این زمین لرزه در زاگرب پایتخت کرواسی احساس شد. در پی زلزله مردم به خیابان هجوم آوردند. از جمله بیمارانی که در یکی از بیمارستان‌های شهر در انتظار نشسته بودند به خیابان‌ها ریختند. گفته می‌شود که در این شهر هم شماری مجروح شدند. به گفته منابع خبری زمین لرزه‌های دیگری در اسلوونی و وین پایتخت اتریش وجود داشته است. تایید واکسن جدید کرونا در انگلستان. در حالی که انگلستان از ویروس جهش یافته کرونا رنج می‌برد،
ناظران میگویند واکسن آسترازنیکا نزدیک به 70% علیه بیماری کووید 19 مؤثر بوده است. تایید واکسن جدید کرونا در انگلستان. در حالی که انگلستان از ویروس جهش یافته کرونا رنج می‌برد، ناظران می‌گویند واکسن آسترازنیکا نزدیک به 70% علیه بیماری کووید 19 مؤثر بوده است. واکسن آسترازنیکا حدود 70% اثر بخشی را نشان داده است و سالم بودن آن برای استفاده تایید شده است. خانم دکتر جون راین می‌گوید همانطور که قبلا گفتم استفاده از این واکسن بی خطر است. و امروز دوباره میگویم ایمنی مردم همیشه در اولویت قرار دارد. واکسن آسترازنیکا برای کشورهای در حال توسعه یک مزیت است. قیمت هر دوز از آن حدود 3 تا 4 دلار است، ولی باید در درجه حرارت پایین ذخیره شود. دکتر سیمون کلارک در این رابطه میگوید کشورهای در حال توسعه که توان مالی کمتری دارند قادر خواهند بود از این واکسن استفاده کنند. در اوایل این ماه چندین کشور غربی واکسن فایزر بایونتک را تایید کردند. این واکسن حدود 95% مؤثر است، اما قیمت آن حدود 20 دلار برای هر دوز است. این واکسن نه تنها گران‌تر است، بلکه باید در منفی 70 درجه سانتیگراد ذخیره شود. تحقیقات در مورد میزان دوزهای واکسن آسترازنیکا در حال انجام است. انگلستان قصد دارد اولین دوز را به جای اینکه تنها به افراد سالمند و آسیب‌پذیر اختصاص دهد، تا سرحد امکان برای همه شهروندان به کار گیرد. دوز دوم 12 هفته دیگر برای محافظت طولانی مدت در برابر کرونا شروع خواهد شد. این مسئول بخش بهداشت و درمان میگوید دولت فشار می‌آورد که عملیات واکسیناسیون را برای همه انجام دهد. دولت انگلستان از تایید واکسن آسترازنیکا استقبال کرده است. وزیر بهداشت انگلستان میگوید می‌توانیم به روند برخورد با این بیماری همه‌گیر خوشبین باشیم، اما مسیر بهبودی دشوار خواهد بود. خشم توده‌های عرب بر ضد قاسم سلیمانی. یکی از خبرهای مطرح در هفته گذشته واکنش خشم‌آگین توده‌های عرب در فلسطین، عراق، سوریه و لبنان نسبت به نصب عکس‌های قاسم سلیمانی بود. مردم این کشورها خشم خود را علیه سرکردگان رژیم آخوندها و مزدوران محلی آنها بروز دادند. تلویزیون الحدث در گزارشی گفت نصب عکس‌های قاسم سلیمانی در عراق و فلسطین خشم مردم این کشورها را شعله‌ور کرده است. در موسل مردم عراق عکس قاسم سلیمانی را به آتش کشیدند و در غزه فلسطینی‌های خشمگین عکس قاسم سلیمانی را پاره و تخریب کردند. فلسطینی‌ها در نوار غزه ساعاتی بعد از نصب عکس پاسدار قاسم سلیمانی، سرکرده سپاه قدس از سوی حماس در یکی از خیابان‌های اصلی، در ابراز خشم از بزرگداشت کسی که دستانش به خون هزاران تن از مردم سوریه و عراق آلوده است، عکس‌های او را پاره و تخریب کردند. مردم فلسطین با بزرگداشت پاسدار قاسم سلیمانی در غزه مخالف هستند و قاسم سلیمانی را عامل دخالت در امور فلسطین و ایجاد تفرقه از طریق گروه‌های وابسته به رژیم ایران در منطقه می‌دانند. از سوی دیگر برخی گروه‌های فعال مدنی و انقلابی سوریه در اولین سالگرد ترور قاسم سلیمانی، سرکرده شبه نظامیان سپاه پاسداران ایران که برای سالیان شبه نظامیان با مدیت‌های مختلف را برای کشتار سوری‌ها فرماندهی می‌کرد، جشن گرفتند. در همین حال اهالی دمشق هم با وجود فضای امنیتی شدید در این جشن شرکت کرده و به صورت نمادین در کنار دیگر هموطنان خود ایستادند. در حالی که برخی افراد از مناطق مهم پایتخت مانند الحجاز بدون نشان دادن چهره خود تصاویر دست‌نوشته‌هایشان را در وسایل ارتباط جمعی نشان دادند. مردم دمشق همچنین در کارزاری با هشتگ قاتل و نقاسم در وسایل ارتباط جمعی شرکت کرده و خوشحالیشان را به خاطر کشته شدن او ابراز نمودند. آنها جنایت‌های قاسم سلیمانی را نسبت به مردم سوریه یادآور شدند. تلویزیون الحدث در گزارشی گفت ابراز تنفر مردم کشورهای عرب منطقه به سوریه خلاصه نمی‌شود. در لبنان نیز گروه‌هایی از مردم به صورت جمعی عکس‌های قاسم سلیمانی را به آتش کشیدند. فیلم‌های به آتش کشیدن عکس‌های او در رسانه‌های اجتماعی منتشر شد. رانش زمین در نروژ.
در یک حادثه دلخراش در نروژ، رانش زمین اولین روزهای سال نو را به کام مردم تلخ کرد. در نروژ جستجو برای پیدا کردن اجساد مفقود شدگان در رانش زمین هنوز ادامه دارد. روز چهارشنبه گذشته بر اثر رانش زمین در 30 کیلومتری شمال اسلو 10 تن زخمی شدند. تا روز یکشنبه اجساد 6 نفر از زیر خاک بیرون کشیده شدند. تیم‌های نجات به دنبال یک کودک 2 ساله و یک پسر بچه 13 ساله هستند، ولی تا روز یکشنبه جسد یک کودک پیدا شده است. پلیس نروژ با تایید خبر پیدا شدن یک جسد توسط تیم‌های امدادی اعلام کرد که چندین تیم نجات مجهز به هلیکوپتر همچنان در پی یافتن ناپدید شدگان هستند. روز چهارشنبه گذشته بر اثر رانش زمین در شهرک گزردروم، ابتدا مقام‌های مسئول شمار افراد ناپدید شده را 21 نفر و روز بعد 10 نفر اعلام کردند. همچنین در جریان این حادثه 9 ساختمان فرو ریخت و 10 نفر زخمی شدند. در زمان رانش زمین یک مرد توانست از خانه‌اش بیرون بیاید. او پس از این حادثه به دنبال پیدا کردن دختر 13 ساله‌اش است. او میگوید که ای کاش من به جای او بودم. او اینجا می بود و من ناپدید می شدم. پلیس به من گفت که امیدت را از دست نده. اگر کسی به شدت مجروح شده باشد نمی تواند زنده بماند. این ساده نیست. به گفته مسئولان محلی، تیم‌های امدادی همچنان در جستجوی ناپدید شدگان هستند. آنها همچنین گفتند سوئد که در همسایگی نروژ قرار دارد یک تیم جستجو و نجات به محل رانش زمین اعزام کرده است. نروژ از روز چهارشنبه درگیر حادثه رانش زمین بوده است. کمک‌های اتحادیه اروپا برای پناهندگان در بوسنی هرزگوین. پس از آتش‌سوزی در اردوگاه لیپا در بوسنی، کمیسیون اروپا با یک بسته 3.5 میلیون یورویی برای کمک به حل بحران پناهندگان در این کشور موافقت کرد. کمک‌های اتحادیه اروپا برای پناهندگان در بوسنی هرزگوین. کمیسیون اروپا 3.5 میلیون یورو کمک بشردوستانه افزوده برای کمک به پناهندگان و مهاجران آسیب پذیر در بوسنی هرزگوین که با یک فاجعه انسانی روبرو هستند اعلام کرد. بیش از 1700 پناهنده و مهاجر بدون سرپناه و پشتیبانی مناسب در منطقه اوناسانا باقی ماندند. پس از آتش‌سوزی و تعطیلی اردوگاه لیپیا هنوز 900 نفر در آن باقی ماندند. علاوه بر این 800 پناهنده و مهاجر دیگر از جمله کودکان در شرایط سخت زمستانی بی سرپناه هستند. این نهاد اروپایی مقامات محلی را مورد انتقاد قرار داده و به وضعیت غیر قابل قبولی اشاره می کند که در صورت اقدام سریع می توانست از آنها اجتناب شود. پیتر استنا سخنگوی کمیسیون می گوید بوسنی هرزگوین باید مانند کشوری عمل کند که می‌خواهد به اتحادیه اروپا بپیوندد. به دلایل سیاسی داخلی نباید جان مردم را فدا کرد. بیش از این 13 میلیون یورو کمک بشردوستانه در سال 2018 توسط اتحادیه اروپا برای کمک به بوسنی هرزگوین برای مقابله با ورود مهاجران پرداخت شده است، اما از نظر کارشناسان این انتقادها خالی از لطف نیست. طی هفته‌های اخیر اوضاع بدتر شده است. در اردوگاه لیپیا پناهندگان از گرفتن کمک‌های غذایی خودداری کرده و خواستار شرایط بهتری شدند. آتش‌سوزی امکانات را از بین برده و مهاجران را در سرمای زمستان بی سرپناه و بدون غذا کرده. بوسنی هرزگوین در تلاش برای پاسخگویی به هجوم پناهجویانی است که از خاکش عبور می‌کنند تا از طریق کرواسی به اتحادیه اروپا برسند. ساخت ماهواره‌های چوبی در ژاپن. زباله‌های فضایی اگرچه موضوع مهمی برای همه نیست، ولی برای دانشمندان فضایی و مدافعان حفاظت از محیط زیست یک نگرانی جدی است. به همین علت محققان دانشگاه کیوتو در ژاپن در حال کار روی ساختن ماهواره‌هایی از جنس چوب هستند تا از آلودگی بیشتر مدار زمین جلوگیری کنند.
محققان دانشگاه کیوتو با همکاری شرکت جنگلداری ژاپنی سومیتومو در حال این آزمایش هستند که آیا می شود ماهواره ها را با قطعات چوبی ساخت؟ محققان می گویند در حال حاضر برای ساخت ماهواره از مواد آلومینیومی و آلیاژهای آن استفاده می شود، چرا که این فلز به خاطر استحکامی که دارد می تواند در فضا مقاومت کند. ولی به گفته مجمع اقتصاد جهانی، این کاوشگرها پس از پایان مأموریت خود در مدار زمین بلا استفاده باقی میمانند و به زباله‌های فضایی تبدیل میشوند. به گفته مجمع اقتصاد جهانی، در حال حاضر از نزدیک به 6000 ماهواره‌ای که در مدار زمین در حال چرخش هستند، تنها 60% آنها قابل استفاده میباشند. همچنین قرار است که در 10 سال آینده سالانه نزدیک به 1000 ماهواره به فضا فرستاده شود. وقتی این ماهواره ها به سوی زمین باز می گردند، منهدم شده 1000 تکه می شوند. این تکه های آلومینیومی ذوب و بخار شده و به گازهای فلزی تبدیل می شوند. محققان دانشگاه توکیو می گویند ذرات آلومینیومی ماهواره ها به مدت چند سال در بالای جو زمین می مانند و می توانند باعث آسیب زدن به محیط زیست شوند. ولی ماهواره هایی که با چوب ساخته می شوند پس از سوختن در جو زمین آسیب کمتری خواهند داشت. تیم محققان می خواهد با انواع چوب های مختلف ساختن بدنه ماهواره را امتحان کند و می گوید تا سال 2023 اولین نمونه تولیدی خود با چوب را به جهان عرضه خواهد کرد. یکی دیگر از مزایای بدنه چوبی ماهواره این است که بسیاری از امواج الکترومغناطیسی انرژی می تواند از آن عبور کند، لذا آنتن های ماهواره می توانند در داخل آن نصب شوند.